به نام یاد خدای عالمیان، با سلام و صحبتان بخیر هموطنان عزیز و بیننده خوب برنامه. امیدواری سلامتی و تندرستی تک تک شما را داریم انشاءالله، که دور از گزند روزگار زندگی را با خوشی ها در کنون گرم خانوادهتان بگذرانین. و یک سلام ویژه داریم بر شما عزیزانی که خارج از افغانستان هستین. ممنون که همراه برنامه های تلویزیون تیوی چراغ را بیننده هستین. سعی و تلاش من هم همواره بر این است که بتانیم بهترین و زیباترین برنامه های علمی و طبی را تقدیم شما بکنیم. و شمایی که میرین سمت دانشگاه، وظایف و مکاتب، یک روز پر از دستاورد و پر از موفقیت برتان تمنا میکنیم. باز هم من خالده رحیمی با اتفاق همکارانم خدمت شما آمدیم و امروز هم دوست داریم که یکی از زیباترین برنامه ها را تقدیم شما بکنیم. امیدواریم آنچه را که آماده کردیم در دو بخش برنامه امروز مورد پسند شما واقع شوه و حداقل در بخش صحی و طبی بتانیم به اندوخته های شما بیفزاییم. در بخش اول برنامه با ما دکتر صاحب عبدالنعیم حلیمی، متخصص داخلی اطفال، در استودیو کنار ما هستند و موضوعی را که پیرامونش بحث میکنیم سینه و بغل است، مشکل صحی که با آمدن هوای سرد با فصل سرما بیشتر شایع میشه در بین مردم، مخصوصا در بین اطفال. از شما مادران عزیز دعوت میکنیم که خاص این بخش برنامه را بیننده باشین. اگر پرسش هم دارین میتونین به شماره تماس برنامه تماس بگیرین و پرسشتان با دکتر صاحب در میان بگذارین. این که سینه و بغل چی است؟ اعراض علائمش چی است؟ کدام مسائل باعث میشه که بستر خوبی را مساعد میسازه برای سینه و بغل، برای که یک طفل مصاب شوه به سینه و بغل، و بالاخره آیا میتونیم تداوی بکنیم، وقایه میتونیم بکنیم یا خیر؟ کلا سوالات است که در جریان برنامه ما از دکتر صاحب میپرسم و مطمئن هستم که سوالی که شما دارین در جریان برنامه، در جریان صحبت‌های دکتر صاحب حتما حل خواهد شد. ممنون که با ما هستین. سلام دکتر صاحب، صبحتان بخیر، خوش آمدین. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. نخست از همه سلام و احترامات حضور شما و همکاران تکنیکی و همچنان بینندگان محترم تقدیم می‌دارم. امیدوار هستم که صبح خوش و پرمسرت داشته باشم. سلامت باشین دکتر صاحب، خوش آمدین. پس بس از اینجا آغاز می‌کنیم که یک تعریف در مورد سینه و بغل داشته باشین که بتونیم به معلومات و آگاهی های هموطنان عزیز ما بیفزاییم. سینه و بغل چی است؟ سینه و بغل عبارت از التهاب به نسج پرانشم شش است، یعنی قسمت از شش که متشکل از انساج و قنات های تنفسی و برانشول های کوچکی که هوا را به قسمت های کیسه های هوایی می رساند، باعث التهاب از یا می شود. یعنی انساج و راه های هوایی که منجر به تبادله اکسیژن و رساندن اکسیژن به شش می شود، این ساحه التهابی می شود. و از نظر رادیوگرافی یا رادیولوژی، کنسولیدیشن یا تغییرات در داخل شش در یک قسمت و یا به صورت منتشر در تمام ساحات شش واقع می شود. سینه و بغل یک مرضی است که زیادتر در موسم سرد، خصوصا در زمستان، واقعیتش فوق العاده زیاد می باشد و اکثرا 10 الی 20% مریضای داخل بستر را در شفاخانه ها در تمام دنیا تشکیل می دهد. انتقال از این مرض اکثرا از طریق هوا می باشد، از طریق قطرات کوچک هوایی که از طریق سرفه و عدسه با محیط محول انتشار میکنه و توسط تنفس کردن باعث ازی میشود که میکروب داخل شش شود و باعث ایجاد یک التهاب یا حالت انتانی در داخل شش یا ریه ها شود. از نظر کسب کردن انتان نظر به محیط و محول، سینه و بغل به دو بخش تقسیم شده. یکی سینه و بغل است که از محیط و محول گرفته می شود که به نام کمیونیتی اکوایرد نمونیا یاد می شود که اکثرا در اشخاصی که قبلا سالم بوده که دا مشکل ندارد دچار مرض سینه و بغل یا نمونیا می شود.
در این اشخاص میتانه سیستم دفاعی عضویت ضعیف بوده باشه و یا یک میکروب به اندازه زیاد به شکل کتلوی داخل عضویت شده باشد و یا این است که باکتریا ویرولنس یا شدت تولید مرضش فوق العاده زیاد است، باعث ایجاد مرض نزد شخص سالم می شود. سینابغل دیگه که نظر به محیط و ماحول تقسیمات شده است، نزوکومل نمونیا یا سینابغل است که از طریق محیط و ماحول شبخانه گرفته می شود که به نام هاسپیتال اکوایرد نمونیا اهمیت می شود. اگر یک فرد نظر به مشکل صحی دیگر در یک شبخانه بستر شود و در ظرف 48 ساعت سینه و بغل پیدا کند، مشکلات تنفسی پیدا کند، این سینه و بغلی است که انتان یا میکروب یا باکتری را از محیط محول شبخانه اخذ کرده است. بله، بسیار تشکر دکتر صاحب. و با توجه به تعریفی که شما داشتین، معلومات کلی که در مورد سینه و بغل ارائه کردین، دقیقا و مشخصا فاکتورهای مساعد کننده یا زمینه ساز برای سینه و بغل مخصوصا در اطفال کدام موارد را شامل میشه؟ یک تعداد فاکتورهای وجود داره که باعث از این می شود که زمینه ساز یا مساعد کننده به سینه و بغل می باشد. انتانات متکرر طرق تنفسی، ریزش، زکام، بلندردی که به صورت متکرر و وافر واقع می شود، زمینه ساز به این می باشد که شخص مساعد به سینه و بغل شود. بله. اکثرا انتانات طرق تنفسی اکثرا به صورت دوامدار گلودردی، ریزش، زکام می باشند، در ابتدا تداوی یا وقایه نمی شود، بالاخره باعث ازی می شود که شخص را مصاب به انتان طرق تنفسی سوپلی یعنی شش بسازد. یعنی انتانات طرق تنفسی علوی یا بالایی می تاند باعث انتانات طرق تنفسی سوپلی که متشکل از شش است باعث ازی شده می تواند. دو، معافیت ضعیف، سیستم معافیتی ضعیف باشد باعث از می شود که طفل و حتی اشخاص کلان مصاب به سینه و بغل به صورت متکرر و زود شود. خصوصا اطفالی که توسط شیر مادر تغذیه نمی شود مساعد به انتانات طرق تنفسی خصوصا سینه و بغل زیاد می باشد. شیر مادر دارای مواد معافیتی به نام سکریتری آی جی ای می باشد که این سکریتری آی جی ای یک نوع از مواد معافیتی است که باعث معافیت در عضویت می شود و در مقابل انتانات حیثیت وکسین را داشته می باشد. و همچنان اطفال که سوی تغذیستن وزنشان کم است، سیستم معافیتی از یا ضعیف هستند، به صورت متکرر انتانات طرق تنفسی خصوصا سینه و بغل یا نمونیا نزدشان تأسس می کنند. اشخاصی که مصاب ایدز هستند، سیستم معافیتیشان ضعیف است، به صورت متکرر مصاب سینه و بغل شده می توانند. اشخاصی که به نام پردنیزولون یا استروئید دوا بر مرض دیگه اخذ می کند باعث ضعیف شدن سیستم معافیتی می شود و شخص را مصاب به سینه و بغل و ساخته می تواند. انومالی هایی که وجود دارد در عضویت باعث سینه و بغل یا مساعد شدن به سینه و بغل می شود، مثل اطفالی که لبچاکی داشته باشد، کمچاکی داشته باشد، زمینه ساز به ایست که سینه و بغل نزدشان زیاد واقع شود. اطفال که انومالی بین میری و رای هوایی یا ترخیا داشته باشند، وقتی که ترخیا مسیرش با هم مجاورت دارد، به صورت ولادی در بین از یا پیستول یا سوراخ باشد، باعث ازی می شود که این اشخاص به صورت متکرر و سینه و بغل دچار شود. اشخاصی که انومالیا در سیستم تنفسی داشته باشد، به نام سیستیک فیبروزیس و برانشکتازیس مرضی است که خود کیسه های هوایی تخریب می شود، در اونجا یک کویتی یا جوب تشکل می کنه و ابرازات دو قسمت تجمع می کنه و بالاخره این ابرازات منتن می شود، باعث ایجاد سینه و بغل در نزد اشخاص می شود. اشخاصی که اما سیستم کلیرنس یا پاکدن طرق هوایی نزدشان مشکلات داشته باشد که به نام سیلری دیسکنزیا یاد می شود، یعنی در سیستم تنفسی ما سیلیاها یا اهداب کوچکی وجود دارد که افرازات را
به طرف بالا حرکت میده، یعنی مونگرگ های مخصوصی است که مربوط به سیستم دفاعی خصوصا در سیستم ریوی یا شش میشود، اخلاط و اجسام اجنبی را حرکت میده به طرف بالا تا تخلیه شود. وقتی که این سیستم معافیتی در داخل عضویت نباشد، امی اهداب یا سیلری حرکتش درست نباشد، کلیرنس یا صفایی طرق هوایی به صورت درست صورت نمیگیره و شخص به صورت متکرر مصاب سینه بغل میشود. انومالی های ولادی قلب که برام کانجنیتال هارت دیزیز یاد میشود یا به اصطلاح عام سوراخ های قلبی که وجود داشته باشد باعث سینه بغل به صورت متکرر می شود که به نام ASD, VSD, PDA یاد می شود. یعنی بین دو دهلیز قلب یا عضین قلب سوراخ موجود باشد، بین دو بوتین یا اجواب سوپلی قلب با سرای آن بگیم سوراخ موجود باشد و یا بین شریانه یا تغییرات موجود باشد، شخص مصاب به سینه بغل به صورت متکرر می شود. اشخاصی که در کاهلا سن بلند هستند، 60-65 سال هستند این اشخاص، و اشخاصی که مصاب شکر یا دیابت هستند و امراض کلیوی و دارند در مثل کرونیک رینال فیلر یا عدم کفایه مزمن گرده داشته باشد، در کالانا اشخاصی که الکل زیاد استفاده میکنند، سیگرت استفاده میکنند، محیط و محول منتن است، یعنی ایر فولیشن یا خرابی هوا وجود داشته باشد، نزد از این اشخاص سینه بغل به صورت متکرر واقع شده می تواند. بله، بسیار تشکر دکتر صاحب. از زن بیننده شما بیننده برنامه بستان عافیت به طور زنده و مستقیم از تلویزیون تی وی چراغ هستین. در بخش اول برنامه هستیم. دکتر صاحب عبدالنعیم حلیمی متخصص داخلی اطفال در استودیو کنار ما هستند و پیرامون سینه و بغل بحث داریم. همچنان شما میتونین که کانال یوتیوب ما را دنبال بکنین و بهترین و زیباترین برنامه های علمی و طبی را آنجا تماشا بکنین و صفحه چراغ مدیکل تی وی را در فیسبوک لایک بکنین، آنجا هم میتونین بهترین و زیباترین برنامه های علمی و طبی را تماشا بکنین. در بخش اول برنامه هستیم. صحبت های ما با دکتر صاحب ادامه داره. خب دکتر صاحب، در مورد اعراض و علائم سینه و بغل میشه که وضعیت بدین، حالا یک طفلی که مصاب میشه به سینه و بغل، چی نشانه های را شما در وجود طفل میبینین که بالاخره به تشخیص میرسین که طفل سینه و بغل است و تداوی را آغاز میکنین؟ بسیار خوب، اکثر این مریضات در ابتدا سرفه داشته می باشد. سرفه در ابتدا خشک می باشد، یعنی دارای اخلاط یا تقشو نمی باشد. وقتی که وقت سر سپری می شود، دو یا روز سه روز بعد می تانه که سرفه مرتوب باشد، با تقشو همراه باشد. اشخاصی که کاهل هستند و اطفالی که سنشان بلند هستند، تقشو رو می تانند توف کنند یا خارج کنند، دیده می شود که تقشو شکلی زرد یا قهی را به خود دارد. در صورت که مرض پیشرفته شود، سرفه دارای خون بوده می تواند که رنگ خشتی یا گلابی رنگ را می تواند که تقشو یا بلغم داشته باشد. دیگه چیزی که زیاد مهم است، در اطفال وقتی که سینه بغل شدید شود، حضرت تنفس پیدا می شود، مناخیر عرب یا قسمتی های نرمی بینی فرش پیدا می کند که به نام نازل پلرنگ یا فرش آن پیاد می شود. این اشخاص با پیشرفت سینه و بغل سیانوز یا کبودی در قسمت لبای خود پیدا می کند، در قسمت ناخونا هم کبودی از اثر کمبودی اکسیژن دیده می شود. در صدر عضلات اضافی تنفسی در تنفس حصه می گیرد، باعث ازی می شود که در قسمت سفلی صدر پر رفتگی به نام چستن راوینگ اکثرا پیدا می شود. نگه اعراض عمومی نزد از این مرض می باشد، کسالت، بیالی، خستگی، بی‌اشتیایی زیادتر موجود می باشد، تب موجود می باشد،
میتونه تب لرزه به شکل شل و رگر یا لرزه تاوت نزیزی اشخاص موجود میباشد. در یک تعداد حالات میبینید تب مرکزی موجود میباشد که به نام سنترال فیور یا سنترالی فیور یاد میکنه. دست و پای سرد و قسمت صدر و بطن فوق العاده گرم میباشد که این شدت انتان اکثر نشان میدهد. در اطفالی که سن پایان باشد عوض تب سردی و عضویت به وجود میاد که به نام هایپوترمیا اکثرا یاد میشود. همچنان نزد یزی مریضان میتونه سردردی، جاندردی موجود باشد. با پیشرفت مرض سکنگ یا بلای مواد خراب میشود. طفلی که خرد باشد و شیر میخورن اکثرا فیدنگ یا تغذیه از یا خراب میشود که بنام فور سکنگ یا تغذیه خراب یاد میشود. طفل قادر به بلا و خوردن مواد غذایی و شیر اکثرا نمیباشد. میتونه اعراض در دیگه سیستما به وجود بیاد. میتونه دلبدی، استفراقات نزی از یه اطفال موجود باشد. اصالات بسیار شدید میتونه نزی از یه اشخاص موجود باشد. بله. اشخاصی که کاهل هستند و اطفال که سنشان بلند است دردای صدری زیادتر حکایه میکنند. تنفس صدادار پیدا میکنند. در صورت که مرض پیشرفته شود صدر به صورت نرمال در تنفس هر دو طرف سهم میگیرد. طرف موب اگر یک طرف مصاب شده باشه با سینه بغل حرکات تنفسی در طرف کم میشود و در صورت که ما قرع میکنیم یعنی ضربه وارد میکنیم برای صدر به صورت نرمال ریزونانس میباشد. یک آواز صاف شنیده میشود. در صورت که سینه بغل پیشرفته شود ضربه بالای صدر توسط انگشتای خود وارد کنیم عصمیت یا دلنس اکثرا در این مریضا دیده می شود. اگر قسمت عضوی یا بالایی شش توسط سینه بغل مصاب شده باشد خصوصا طرف راز باعث گردن شخی شده می تواند که به نام مننجسموس یاد می کند. اگر قسمت پایینی شش مصاب شده باشد باعث یزی می شود که دردای بطنی مریض شکایت کند و به صورت راجعه میتواند دردای بطنی در نزد ازی اشخاص موجود باشد. و در کلانا هم دردای صدری زیادتر شکایت میکنند. تنفس بسیار سریع یا تکیبنیا نزد ازی اشخاص موجود میباشد. و از WHO یک کلاسیفیکیشن یا طبقه بندی در نزد ازی مریضا موجود میباشد. یعنی از نظر WHO سینه بغل به چهار کتگوری تقسیم شده که به نام نو نمونیا، نمونیا، سور نمونیا، ویر سور نمونیا یاد میکنند. نو نمونیا شکلی است که طفل مراجعه میکنه یا دیده میشود که تنها سرفه دارد. تعداد تنفسشان نظر به سن و سال زیاد نیست. ایره به نام نو نمونیا یا کامون کولد یاد میکند که این مریضا توسط مایعات گرم و دواهای ضد درد و تب در خانه میتونه تداوی شود. و شکل نمونیا یا سینه بغلش است که مریضا سرفه دارد و تعداد تنفسشان اکثرا زیاد میباشد. تعداد تنفس در اطفال فرق میکند. در اطفالی که سنشان یک ماه میباشد تعداد تنفس 69 نرمال است در یک دقیقه و اگر تعداد تنفسشان در یک دقیقه 61 میشود این تنفس فاست برید یا تکیپنیک است که تعداد تنفس نظر به سن زیاد است. اطفالی که سنش از 2 ماه تا به 12 ماه است اکثرا تعداد تنفس 50 نزدشان نرمال است و از 50 بالاتر تعداد تنفس نزدشان زیاد است. اگر از 50 تنفسشان زیاد باشد این سینه بغل را نشان میتهد. و اگر اطفالی که سنشان از 1 سال تا 5 سال است تعداد تنفس 40 یا از 40 زیادتر باشد این حالت سینه بغل را نشان میدهد. یعنی در شکل نمونیا طفل سرفه داره و تعداد تنفسشان در یک دقیقه نظر بسنشان از نرمال زیادتر است که هم مریضای سینه بغلی است که در خانه میتونه تداوی شود. و شکل سیور نمونیا یا سینه بغل شدیدی است که طفل سرفه داره و همچنان تعداد تنفس در یک دقیقه نسبت به نرمال زیادتر است هست. و دوم مریض در معاینه فیزیکی در قسمت سوپلی صدر فرو رفتگی یا یک خط پیدا میکند که شکل شدید سینه بغل را نشان میدهد که ایجاب تداوی در داخل شبخانه میکنند. مشکلی که اکثرا در افغانستان ما مواجه هستیم اکثر مریضای که سیور نمونیا مراجعه میکنند به بستر تشویق میشوند. اکثرا هموطنهای ما ایبا میورزند از
تداوی داخل بستر. در حالی که کتاب یک جواز سریع برای این مریضا توصیه کرده که از پیشرفت مرض و از خرابی مرض جلوگیری شود، این مریضا باید داخل بستر تداوی شود. شکل چهارم سینه بغل که به نام ویروسور نمونیا یاد می شود یا سینه بغل بسیار شدید که اکثرا کشنده می باشد، شکلی است که مریض سرفه دارد، تعداد تنفس دهش زیاد است نسبت به نرمال و پر رفتگی در قسمت سفلی صدر دارد و بر علاوه از این اعراض و علائم مریض یکی از دنجر ساین یا علائم خطر دارد. برای طفل اختلاجات یا عملات عصبی میتانم می آید، کمبود اکسیژن باعث سیانوز یا کبودی در قسمت لبها و ناخونها شده باشد، سکنگ یا تغذیه فلنگش خراب باشد که بنای فور سکنگ یاد میکند، مریض حالت شوریش خراب باشد، مریض نارام یا ریتیبل است، دلروزی و لیترژیک یا بیعلاقه است، حالت شوری خوب نداره. ای اطفال است که سینه بغل بسیار شدید داره و ای اشخاص زیادتر در آی سی یو یا مراقبت های جدی بستر می شود تا مایعات وریدی و اکسیژن و دوای لازمه انتیبیوتیک در داخل شبخانه بگیرن و زیر مراقبت جدی باشن. بله، بسیار تشکر دکتر صاحب، با شما برمیگردیم و از زن بیننده قسمی که دکتر صاحب اشاره کردن در قسمت نشانه ها و یا اعراض و علائم مرض سینه و بغل چی خوب است که شما دقت بیشتر بکنین، مخصوصا والدین عزیز در قبال اطفال نازنینتان که بعدا ما روی اختلالاتش کلن بحث خواهد کردیم که چقدر میتونه مشکل ایجاد بکنه و ممکن در بعض موارد برگشت ناپذیر باشه. دکتر صاحب حلیمی در استودیو کنار ما هستن، میان برنامه کوتاه داریم برمیگردیم، بازم میتونین تماس بگیرین و پرسشتون از دکتر صاحب بپرسین. برگشتیم عزیزان بیننده، شما بیننده برنامه بستان آفیت به طور زنده و مستقیم از تلویزیون تیوی چراغ هستین. در بخش اول برنامه هستیم دکتر صاحب عبدالنعیم حلیمی متخصص داخل اطفال در استودیو کنار ما هستن و موضوعی را که پیرامونش بحث میکنیم سینه و بغل است. شما عزیزان اگر در رابطه با موضوعی که انتخاب کردیم پرسش یا سوال دارین به شمار تماس برنامه که روی صفحات تلویزیونتان است تماس بگیرین و پرسشتون از دکتر صاحب بپرسین، مطمئنن که دکتر صاحب پاسخ ارائه خواهد کردن. ممنون که همراهی من میکنین. خب ادامه میدیم دکتر صاحب به صحبت های ما، در مورد اختلالاتش بگوین. اگر یک مریض سینه و بغل، حالا اگر کودک است یا بزرگ، سر وقت تداوی نزدش انجام نمیشه، کدام اختلالات میتونه بیاره بر فرد؟ بسیار خوب، پیش از اختلالات از چند چیز در مورد شدت مرض میگویم. خوب است. در نزد کلانا شکل شدید سینه و بغل شکلی است که مریض تکیپنیا داشته باشد، یعنی تعداد تنفس در می اشخاص از 30 زیادتر در یک دقیقه باشد، مریض تکیکاردیا داشته باشد یا ریت یا ضربان قلبی در یک دقیقه از 140 زیاد باشد، این شکل شدید سینه و بغل در اشخاص کاهل یا کلانا نشان میده که تعداد تنفس نرمال در کلانا میبخشید ضربان قلب نرمال در کلانا از 60 تا 100 میباشد، در این اشخاص 140 و یا زیادتر از 140 میباشد. مریضایی که هایپوتنشن دارند، یعنی فشار سیستولیک از یا از 90 میلیمتر ستون سینما پایان باشد، این شکل شدید سینه و بغل شکل پرخطر ناکترین شکل سینه و بغل نشان میدهد. اشخاصی که هایپوکسیا دارند، یعنی اکسیژن در داخل عضویت کم از بانساج و اعضا اکسیژن درست نمیرسد، یعنی فشار اکسیژن داخل خون از 60 میلیمتر ستون سینما پایین تر باشد، شکل شدید سینه و بغل در اشخاص نشان میدهد. شکل کشنده یا خراب سینه و بغل در کاهلا شکلی است که زیادتر فشار دیاستولیکی اشخاص از 60 پایان باشد و یا حالت دماغی مریضا خراب باشد، مریض اورینتیشن خوب درست ندارد، مکان، زمان و اشخاص خوب شناسایی کرده نمیتواند، این شکل شدید سینه و بغل در کاهلا یا ادلت می باشد.
لیکوپینیا داشته باشند، یعنی تعداد حجرات سفید خون که از 4000 تا 11000 نرمال می باشد، در این مریضا اکثرا از 5000 پایان می باشد، یعنی می تواند که از 4000 پایان تر 3000، 3500 و از این پایان تر باشند که اکثرا شکل شدید سینوبهال در این اشخاص نشان می دهد. و همچنان اطفال که سن پایین تر از 6 ماه دارد یا اکثرا سینوبهال خطرات فوق العاده زیاد دارد. در کایلا اشخاص که سنشان 60 و 65 سال است، سینوبهال در این اشخاص شکل شدید داشته می باشد، اکثرا کشنده می باشد. اگر متوجه شد هم در شروع زندگی یعنی در سن پایان و همچنان در اشخاص که سن کلان دارند، این اشخاص پر خطرترین اشخاص هستند که اکثرا سینوبهال یا نمونیا باعث فوت شدن اشخاص شده می توانند. همچنان اشخاصی که سوی تغذیه هستند، این اشخاص هم اگر سینوبهال بسیار عادی هم داشته باشد باید بسیار جدی گرفته شود و داخل شبخانه باید تداوی شود. اختلاطات یا خرابیه که سینوبهال بار می برد، یک خرابی است که خود داخل صدر بار می رد، باعث التهاب جوف فلورا می شود، یعنی شش خودش در داخل یک کیسه وجود دارد که به نام فلورا یاد می شود و خود فلورا دو طبقه دارد، یکی طبقه جداری برش می گه، دوم طبقه حشوی برش می گه. به صورت نرمال شش داخل از این کیسه وجود دارد و این کیسه ها دو طبقه بین خود فاصله دارد که به صورت نرمال در این فاصله مقدار اندک مایعات وجود دارد که تا این کیسه ها روی همدیگر حرکت کنه و اصطکاک بین از یا موجود نباشد. در صورتی که سینوبهال شدت می گیرد زیاد می شود، به صورت دوامدار یا متداوم موجود می باشد، باعث التهاب از دو کیسه ها می شود که به نام فلورزی یاد می شود و باعث دردای بسیار شدید در قسمت صدر می شود و آواز مخصوص توسط استتوسکوپ شنیده می شود که به نام پلورال رب یاد می کند. همچنان می تواند بدون التهاب باعث افزایش مایعات بین دو کیسه شود که به نام فلورال افیژن یاد می شود که به اصطلاح عام به نام آب گرفتگی داخل صدر یاد می شود. این آب گرفتگی بین این دو کیسه ها فوق العاده زیاد می شود، باعث فشار بالای شش می شود، بالاخره بالای کولاپس، باعث کولاپس یا تجمع شش می شود که نفس قیدی ها را فوق العاده زیاد می سازد و باعث کمبود اکسیژن در داخل دوران خون شده می تواند. اگر آب گرفتگی به صورت دوامدار در داخل شش باقی بماند، در جوف پلورا و باکتریا دو قسمت مداخله کنند، بنام این پیما یاد می شود، دیال فرازات قیهی چرکناک در داخل جوف فلورا در صدر تجمع می کند که حالت بسیار کشنده و خطرناکی را بار آورده می تواند. باعث التهاب قلب شده می تواند، چون شش با قلب ارتباطات دارد، باعث اندوکاردایتیس یا التهاب داخل قلب می شود که حالت التهابی قلب حالت تهدید کننده به شخص می باشد. کورپورمونال بار میرد، یعنی دورانی که بین قلب و شش وجود دارد این فشارها تغییر می کند، باعث زیاد شدن فشار در داخل شش و بالاخره داخل قلب می شود، باعث سی اچ اف یا عدم کفایه قلب می شود. سایز یا اندازه قلب نسبت به نرمال کلانتر می شود که این اشخاص زیادتر و بستر دوامدار ایجاب می کند و باعث نفس قیدی های بسیار شدید و شکل مهلک یا کشنده را بار می آرد. همچنان می تواند باعث مینینجایتیس یا التهاب داخل دماغ شود، یعنی از طریق دوران خون که باعث سپسیز و سپتیسیمیا میکروب از داخل شش داخل دوران خون شود، بالاخره داخل دماغ انتشار پیدا کند، باعث التهاب دماغ یا مینینجایتیس شده می تواند. باعث التهاب مفصلات شده می تواند که به نام سیپتیک آرترایتیس یاد می شود، یعنی التهاب انتانی مفصل بار می رود، انتانات مزمن مفصل خودش باعث ازی شده می تواند که سینوبهال را بار بیارد و سینوبهال خودش باعث خرابی مفصل شده می تواند. انتانات طرق بولی یا را بار آورده می تواند، باعث انتانات گوش شده می تواند، ساینوزایتیس بار آورده می تواند نزد اشخاص.
و همچنان باعث خراب شدن تغذیه و بالاخره باعث سوء تغذیه نزد اشخاص شده می توانند. بسیار تشکر دکتر صاحب، ممنون از حضورتان و معلومات مفیدی که ارائه کردین. از شما همچنان تشکر. بسیار تشکر. ممنون شما عزیزانه که تا این دم همراهی من کردین. میان برنامه کوتاه داریم، برمیگردیم.